بینندگان عزیز، برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. شیعیان کامبرا، پایتخت استرالیا، همزمان با مشایع میلیونی حسینی در شهر مقدس کربلا، مجلس عزاداری اربعین حسینی را در مرکز امام حسن علیه السلام در این شهر برگزار کردند. از جمله فعالیت‌های این مؤسسه سخنرانی‌هایی بود که در آن به بررسی جزئیات مصیبت امام حسین علیه السلام در کربلا پرداخته شد. شرکت کنندگان در این مراسم با تأکید بر اصول حق و عدالت امام حسین علیه السلام بر سر سفره اطعام آن حضرت نشستند و از آنها به نحو احسن پذیرایی شد. در 17th دوره المپیاد جهانی نجوم و اخترفیزیک که تیم 5 نفره ایران با کسب 5 مدال طلا مقام اول این مسابقات جهانی را به دست آورد. حنانه خرمدشتی، آروین رسولزاده، آریا فاتح کرداری، محمد مهدی کشاورزی و علی نادری نمایندگان ایران در این المپیاد بودند. در این دوره از مسابقات پس از ایران، کشورهای آمریکا، رومانی، کانادا، سنگاپور، بریتانیا، آلمان، مجارستان، هند و تایلند به ترتیب در رتبه‌های بعدی قرار گرفتند. المپیاد جهانی نجوم و اخترفیزیک با حضور 250 دانش آموز از 53 کشور در روزهای 27 مرداد تا 5 شهریور در شهر واسوراس برزیل برگزار شد. در مسابقات سال 1402 در کشور لهستان، ایران با کسب 3 نشان طلا و 2 نشان نقره پس از تیم‌های انگلستان و هند در رتبه 3 قرار گرفت. این المپیاد یکی از 12 المپیاد بین‌المللی علمی است که نخستین بار در سال 1386 به وسیله کشورهای اندونزی، ایران، تایلند، چین و لهستان و با هدف ترویج علم نجوم و تقویت همکاری‌های علمی و فرهنگی میان کشورهای شرکت کننده تأسیس شد. 27091 پناهنده سوری از اردن، مصر، لبنان، ترکیه و عراق در مدت 7 ماه سال جاری به کشورشان بازگشتند. گفتنیست 4060 پناهنده سوری اردن را طی 7 ماه سال جاری ترک کردند. این رقم در مقایسه با مدت مشابه سال 2023 نشان دهنده افزایش 57% بازگشت پناهندگان سوری از اردن به کشورشان است. بر اساس این آمار 27091 پناهنده سوری از اردن، مصر، لبنان، ترکیه و عراق در مدت 7 ماه سال جاری به کشورشان بازگشتند. خبرگزاری رویترز گزارش داد صدها نفر شنبه گذشته در حمله منتسب به شبه نظامیان مسلح در بورکینافاسو در غرب آفریقا کشته شدند. یک منبع تعداد کشته شدگان در حملات مظنون به گروه‌های مرتبط به القاعده و گروه‌های سنی‌های تندروی داعش را 500 نفر خواند. طبق گزارش این حمله روز شنبه در خارج از بارسالوگو در شمال بورکینافاسو زمانی صورت گرفت که مردم مشغول حفر چاه در اطراف شهر بودند تا از حملات شبه نظامیان در امان باشند. کمیساریای عالی پناهندگان سازمان ملل با نگرانی از تأثیر آبله میمون امپاکس بر پناهندگان و آواره‌های آفریقا خواستار مشارکت و همبستگی بین المللی شد. این سازمان در ادامه اظهار داشت این شیوع می تواند برای پناهندگان و جوامع آواره در جمهوری دموکراتیک کنگو و سایر کشورهای آسیب دیده در آفریقا ویرانگر باشد. گفتنی است تاکنون موارد تایید شده این بیماری در میان جمعیت پناهندگان در جمهوری کنگو و رواندا ثبت شده است.